مشهد، محله‌ای که هم بوی زندگی میده هم حس خفگی. اینجا مثل یه قفس میمونه. آدما توش زنده‌ان ولی انگار هیچ نفسی نمیکشن. پرونده از همین جا شروع میشه. یه خونه کوچیک با پرده های رنگ و رو رفته. صدای تلویزیون که مدام توش فیلمای تکراری پخش میشه و یه خانواده که ظاهرشون از اون قشر زحمت کشه. ولی زیر پوستشون قصه‌های پیچیده تری جریان داره. رعنا و کمال زن و شوهرین که با 1000 تا حرف و حدیث با هم ازدواج کردن. همه میگفتن این ازدواج یه اشتباهه. خانواده ها کاملا مخالف. دوستان با شک و تردید مخالف این ازدواج بودن. ولی رعنا توی اون روزا فکر میکرد کمال میتونه همه چیزش باشه. مردی که قول داده بود براش یه زندگی شرافتمندانه بسازه. اما حالا بعد از گذشت سالها از اون ازدواج، زندگی به جای یه بهشت آرمانی تبدیل شده بود به یه درگیری روزمره. بعد از گذشت 1 سال از اون ازدواج، امیر حسام به دنیا اومد. توی نگاه کمال که به تازگی پدرم شده بود، یه جور امید و عشق به زندگی دیده میشد. رعنا با عشق به فرزندش تمام تلاشش رو میکرد تا یه زندگی شاد و آروم رو داشته باشن. اما این وسط کمال با کار سخت روزانه و بار سنگین مشکلات کم کم کمرش زیر این همه بار و فشار خم شد و متاسفانه این مرد رو به سمت اعتیاد کشون. اما یه معتاد خودش هیچ وقت نمیبینه که چقدر داره توی منجلابی که خودش ساخته فرو میره. شبا وقتی کمال با مواد سنگین و از طرفی هم شیمیایی خلوت میکرد، انگاری چیزی توی وجودش خاموش میشد. رعنا هر شب کنارش میخوابید، اما دلش 1000 جای دیگه بود. بچه‌اش، زندگیشون، همه چیز تقریبا توی زندگیش بود جز اون لحظاتی که کمال واقعی کنارش بود. زندگی بعد از تولد امیر حسام برای رعنا و کمال تغییر کرده بود، اما نه به اون سمت خوبی که فکرش رو میکردن. کمال با تمام تلاشی که برای پدر بودنش میکرد بیشتر از قبل از واقعیت فاصله میگرفت. مواد صنعتی نه تنها جسمش رو بلکه روحش رو هم کم کم خورد و این مرد رو کاملا عوض کرد. رعنا هر روز شاهد تغییرات کمال بود. مردی که میخواست برای خانواده‌اش آینده بهتری رو بسازه، حالا به آدمی تبدیل شده بود که خودش هم نمیفهمید چه بلایی داره سرش میاد. البته کمال هیچ وقت نذاشت که همسرش متوجه اعتیاد اون بشه، اما تغییرات این مرد خیلی عمیق بود و رعنا با خودش فکر میکرد که این شاید فشار زندگیه که داره شوهرش رو به این قدر پیر و نابود میکنه. خلاصه این که زندگی براشون دیگه مثل قبل نبود. هر روز دردناکتر از دیروز میشد و رعنا با همه عشق و امیدی که داشت حس میکرد که زندگی چیزی جز یه مبارزه بدون برد نیست. ادامه ماجرا رو برای جذابیت بیشتر و درک بهتر پرونده طبق یه سناریو مطابق گفتای رعنا و کمال طراحی کردیم. خلاصه چند ماهی بعد از اعتیاد شدید کمال به مواد، یعنی نزدیکای نوروز سال 403، ساعت تقریباً 2 بعد از ظهر بود. اون روز رعنا لباسشو میپوشه و برای یه روز معمولی آماده میشه. خواهرش زنگ زده بود، اصرار که پاشو بریم خرید و یکم حال و هوامون رو عوض کنیم. رعنا که اون روزا حالش چندان سر جاش نبود قبول میکنه. قبل از رفتن بچه رو توی تخت خوابش خوابون. یه لیوان آبم گذاشت کنار دست کمال که روی کاناپه لم داده بود و داشته تلویزیون نگاه میکرده. رعنا موقع رفتن همون حرفای همیشگی رو میزنه: کمال حواست به بچه‌رم باشه، من زودی بر میگردم. کمالم سری تکون داد و بی‌حوصله جواب داد: باشه رعنا، برو نگران هیچی نباش. رعنا میره. اولش همه چی به نظر معمولی میاد. توی بازار با خواهرش گپ میزنه، چند تا لباس برای بچه انتخاب میکنه و با خودش فکر میکنه که شاید روز خوب و معمولی مثل روزای قبلش باشه، اما ته دلش یه چیزی سنگینی میکرد. از اون حسای مبهم، یه نگرانی، از اون دسته نگرانیایی که نمیدونی از کجاست و برای چی اصلا به وجود اومده. وقتی این زن به خونش برمیگرده، خونه آرومتر از همیشه است. یه سکوت عجیب که انگار فریاد میزنه یه چیز اینجا درست نیست. رعنا در رو باز میکنه، کیف خریدشو میذاره روی میز و صدا میزنه: کمال، بچه کجاست؟
کسی جواب نمیده. رعنا میره سمت اتاق بچه. تخت خالیه. پتوی کوچیک امیر حسام هم روی زمین افتاده. قلبش شروع میکنه به تون زدن. صدای تلویزیون از حال میاد. کمال هنوز همونجا نشسته و نگاهش عجیب غریب تر شده. انگاری حواسش نیست رعنا برگشته. رعنا با همون حس و حال میگه کمال دارم با تو حرف میزنم. پسرمون امیر حسام کجاست؟ کمال بالاخره سرش رو میچرخونه. نگاهش رنگ گناه داره. رعنا من فقط رفتم یه لحظه سیگار بخرم. برگشتم نبود. رعنا خشکش میزنه. پلکی نمیزنه. فقط خیره میمونه. هزار تا فکر مثل برق از سرش میگذره. نبود؟ یعنی چی نبود؟ قدمای لرزونش رو به عقب برمیداره. چشش دنبال یه نشونه میگرده. با صدای بلندتر میپرسه چی میگی کمال؟ خونه که قفل بود. اصلا بچه از کجا میتونه بره؟ کمال دستش رو بالا میبره. انگار میخواد رعنا رو آروم کنه، ولی بیشتر از همه خودش آشفته است. رعنا به خدا نمیدونم. شاید یکی در زده. باور کن من فقط 10 دقیقه نبودم. همین. رعنا دیگه چیزی نمیفهمه. میدوه سمت در و تمامی قفلا رو چک میکنه. سالمه. برمیگرده سمت کمال. از ته دلش فریاد میزنه یه نفر بچه‌مونو دزدیده. تو چی کار کردی کمال؟ اولش رعنا فکر میکرد یه شوخی مزخرفه، چون کمال کلن آدم غیر قابل پیش بینی بوده و از این کارای احمقانه زیاد میکرده. اما بعد از مدتی رعنا میبینه چهره کمال هیچ شباهتی به شوخی نداره. اشکاش خشک میشن. مغزش قفل میکنه. انگار 1000 تا فکر و سوال توی سرش پیچیده. چطوری ممکنه؟ خونه که قفل بود. کسی چطوری میتونه بچه رو بدزده؟ اصلا اون بچه رو میخوان چیکار؟ ما که مال و منالی نداریم. اینجا بود که رعنا فهمید دیگه خبری از اون آرامش معمولی نیست. هرچی این ماجرا پیشتر میرفت یه چیزای بیشتر مشخص میشد. این سکوت، این خونه، این نگاه‌های گناه‌آلود کمال، همه یه راز بزرگ رو توی خودش پنهون کرده بود. رعنا گوشی رو بر می‌داره. شماره پلیس رو میگیره. نفسش بالا نمیاد. انگار داره توی یه کابوس واقعی دست و پا میزنه. صدای اپراتور پلیس میپرسه خانم مشکلی پیش اومده؟ رعنا با صدایی که میلرزید میگه بچه‌مو دزدیدن. راستشو بخواین اگه من جای پلیس بودم از همون لحظه اول به کمال شک میکردم. کدوم پدریه که بچه رو توی خونه تنها بذاره و صرفاً بره یه سیگار بخره؟ ولی خب شاید یه آدم عادی مثل رعنا دلش بخواد همه چیز رو ساده تر از این ماجرا ببینه. پلیس وارد ماجرا شد. کاراگاه نیکزاد، یه مرد میان سال و با تجربه، از همون اول حس میکنه که یه چیز این وسط با عقل جور در نمیاد. پنجره ها همه قفل، درها همه سالم، نه آثار درگیری نه دزدی. انگار بچه خودش دود شده رفته هوا. ولی کاراگاه خیلی خوب این موضوع رو میدونه که چیزی به اسم غیب شدن واقعی وجود نداره. مامورای پلیس و تیم کاراگاهی توی خونه گشت میزنن. چششون میفته به یه بسته کوچیک پلاستیکی، اونم مچاله شده توی سطل آشغال. بسته به دستور سرپرست پرونده به آزمایشگاه فرستاده میشه. جواب بعد از مدتی میاد. یه بسته، اونم از مواد شیشه‌ای. این اولین گره پرونده است. رعنا چیزی از اعتیاد کمال نمیدونه، یا بهتر بگیم نمیخواست که بدونه. بعد از این موضوع پای پلیس بیشتر از قبل به خونه باز میشه. رعنا کم کم متوجه میشه که زندگی که داشته یه روی سیاه دیگه هم داشته. کاراگاه از کمال درباره جزئیات اون روز میپرسه. ساعتایی که کمال به کاراگاه میگه تناقضای زیادی دارن. مثلا میگه من 10 دقیقه بیشتر بیرون از خونه نبودم، اما دوربینای مغازه سر کوچه میگه که حدوداً نیم ساعتی معطل بوده. از طرفی کنار تخت بچه چند قطره خون پیدا میشه. همین مورد کافیه تا همه شک‌ها عمیق‌تر بشه. اینجا اگه بودین قیافه کمال رو میدیدین که چطوری هر لحظه داره مضطرب‌تر میشه. مردی که با همه غرورش انگار میدونه هرچی بیشتر حرف بزنه بیشترم گاف میده.
همه چیز به یه بنبست غیرعادی میرسه. رعنا دیگه نمیتونه که کمال رو باور کنه، اما هنوزم جرئت نمیکرده چیزی رو که توی ذهنشه به زبون بیاره. مامورای پلیس کمال رو برای آزمایش اعتیاد میبرن. جواب همونطوری که هممونم میدونیم مثبت در میاد، اما کمال با سماجت بعد از مشخص شدن نتیجه آزمایش میگه من هیچ بلایی سر بچم نیاوردم، بچم بود، چطوری میتونم بهش آسیب بزنم؟ اما نیروهای پلیس دست از سرش بر نمیدارن. قبل از ادامه دادن پرونده ازتون میخوام این ویدیو رو که زحمات زیادی هم برای به دست اومدن اطلاعات اون کشیده شده لایک کنید. از حمایت‌های شما ممنونم. 2 روزی از مفقودی پسر بچه 2 ساله نگذشته بود که به دستور سرپرست پرونده و مجوزایی که داشته تمامی خونه این مرد و حیات خلوتی که بعدها رعنا به پلیس میگه مورد تجسس قرار میگیره. در نهایت تیم تجسس توی یه حیات خلوت متروکه، اونم نزدیکی خونه کمال، متاسفانه جسد کوچیک و از طرفی هم بو گرفته امیر حسام رو توی یه بشکه فلزی پیدا میکنن. اون لحظه همون لحظه‌ای بود که تمامی حرفای کمال دروغ از آب در میاد و این مرد توی خودش میشکنه. اینجا یه چیزایی برای همه ما واضح شد. این مرد با همه بدبختیاش توی یه لحظه کاری رو کرده که هیچ کس حتی توی خوابم فکرشو نمی کرد که یه پدر این بلا رو سر بچه‌ای که از خون خودشه بیاره. کمال همون روز بازداشت میشه و بعد از مدتی هم به کل ماجرا اعتراف میکنه. میگه که تحت تاثیر مواد حس کرده که بچهش براش خطرناکه. میگه از دستش در رفته. توی این نقطه از پرونده هم بود که دیگه کاراگاه ساکت نمیمونه و توی بازجویی با خشم زیادی میگه کمال بچت فقط 2 سالش بود، یه معصوم که نمیتونست از خودش دفاع کنه و حتی نمیتونست بفهمه که چی داره سرش میاد. تو به خودت رحم نکردی، ولی به اون چی؟ فکر میکنی رحم کردی؟ رعنا وقتی اعتراف کمال رو میشنوه انگاری دنیا روی سرش خراب میشه. احتمالاً این زن توی اون لحظات به خودش گفته چطوری میشه با کسی که یه زمانی بهش دل خوش کرده بودم دوباره زیر یه سقف نفس بکشم. اشکای این زن بی صدا روی گونه هاش میلغزن، بی صدا روی گونه هاش میریزن، ولی توی دلش انگار 1000 تا جیغ بلند شده. رعنا تصمیمش رو میگیره، شکایت میکنه، درخواست طلاق میده و از زندگی کمال برای همیشه بیرون میره. کمال شکسته و نابود توی دادگاه خانواده وسط حق آرومش خطاب به همسرش رعنا میگه رعنا من نمیخواستم اینطوری بشه، قسم میخورم رعنا، من نمیخواستم بلای سر بچمون بیارم، همش توی یه لحظه اتفاق افتاد. پرونده این مرد بعد از مدتی تحقیقات روی اون تکمیل میشه و برای دادرسی به دادگاه کیفری مشهد فرستاده میشه. چند ماه بعد یعنی خرداد ماه سال 403 دادگاه این مرد توی یکی از شعب دادگاه کیفری مشهد برگزار شد. دادگاه کمال کیفریه با حضور قاضی با تجربه، 2 مستشار، نماینده دادستان و رعنا به عنوان شاکی و ولی دم بچه و در نهایت وکیل کمال تشکیل شد. از همون اولش مشخص بود که این پرونده یه پرونده ساده نیست. نماینده دادستان کیفرخواست رو خون. اتهام قتل عمد امیر حسام. دلیل تحت تاثیر مواد صنعتی رده 1 و ناتوانی توی کنترل خودش یعنی متهم بود. دادستان خطاب به قاضی گفت این پرونده نشون میده چطوری یه اعتیاد ساده میتونه به بزرگترین فاجعه زندگی یه خانواده ختم بشه. بعد شواهد رو مورد به مورد به دادگاه ارائه میده. مورد اول گزارش پزشک قانونی بود که میگفت بچه با ضربه به سرش کشته شده. مورد دوم صحنه جرمه. خونه کمال که نشونه ای از درگیری داشت هیچ ردی از این مورد که بچه تلاشی برای فرار کنه نبوده. مورد سوم اعترافات خود کماله، اینکه توی اون لحظه کنترلش رو از دست داده و نفهمیده که داره با بچه خودش چیکار میکنه. بعد از تموم شدن حرفای دادستان دفاعیات کمال و وکیلش شروع شد، یه تلاش بیهوده برای فرار از مجازات.
کمال توی دفاعیاتش گفت که اصلاً نمیخواسته این اتفاق بیفته. بعدش هم ادامه داد و دستش رو گرفت بالا و با صدایی که میلرزید گفت جناب قاضی، من عاشق بچم بودم، قسم میخورم، من فقط یه لحظه کنترلم رو از دست دادم. وکیل مدافع این مرد سعی کرد کاری کنه که جرم کمال از عمدی به غیر عمد تغییر کنه. اونم توی دفاعیه‌ای که آماده کرده بود با لحن آرومی گفت آقای قاضی، موکل من تحت تاثیر مواد صنعتی بوده و نمیتونسته که درست تصمیم بگیره. از نظر قانون این یه قتل شبه عمد حساب میشه. قاضی به وکیل مدافع نگاه کرد و با یه لحن جدی جواب اون رو داد و گفت مصرف مواد مخدر نمیتونه بهانه‌ای برای گرفتن جون یه آدم باشه، مخصوصاً اگه اون آدم یه بچه 2 ساله باشه. رعنا توی اون لحظات توی گوشه از دادگاه نشسته بود، سرش پایین بود، ولی همه میتونستن ببینن که توی دلش طوفانیه. اشکاش از روی گونه‌اش پایین میومد ولی صدایی ازش در نمیومد. قاضی ازش پرسید ولی دم پرونده، درخواستتون برای این پرونده چیه؟ رعنا سرش رو بلند کرد، یه نفس عمیق کشید و گفت جناب قاضی، من فقط میخوام عدالت اجرا بشه. اون طفل معصوم بچه من بود، واقعا معصوم بود، هیچکس حق نداشت بهش آسیب بزنه، حتی اون پدر بیرحمش. دادگاه ادامه پیدا کرد. قاضی شواهد رو بررسی کرد. پزشک قانونی اعلام کرد که کمال توی لحظه قتل توی حالت عادی نبوده، اما همچنان توانایی درک درست و غلط رو داشته. قاضی با نگاه عمیقش به کمال گفت تو میدونستی مواد مخدر چه بلایی سرت میاره، تو خودت این مسیر رو انتخاب کردی. این که الان پشیمونی اصلاً نمیتونه چیزی رو عوض کنه. در نهایت حکم صادر شد. حکم این متهم به دلیل حق ولایت و ماده 301 قانون مجازات اسلامی که اشاره مستقیمی به قتلای این چنینی داره 12 سال حبس تعزیری و پرداخت دیه کامل به اولیای دم بود که متاسفانه حکم اصلاً عادلانه‌ای برای همچین پرونده‌ای نیست. وقتی حکم اعلام شد کمال توی جایگاهش خشکش زد، چند لحظه سکوت کرد، بعد سرش رو پایین انداخت و با لحن ناراحتی گفت من حقم همینه، فقط کاش زمان به عقب برگرده. کاش. این کاش ها برای یه بچه 2 ساله که دیگه زنده نیست هیچ معنایی نداشت. رعنا از دادگاه بیرون اومد. انگار غمش نه تنها کم نشده بود بلکه بیشترم شده بود، ولی چه فایده که سنگینی توی دلش هیچ وقت تمومی نداشت. کمال قربانی چیزی شد که خیلی از آدمای اطرافمون بهش ممکنه که دوچار بشن. یه جور فرار از واقعیت، فراری که شاید اولش ساده و بی خطر به نظر بیاد، اما کم کم همه چیز رو با خودش میبره. شیشه فقط جسم آدم رو نمیخوره، روحش رو هم تیکه تیکه میکنه. رعنا قربانی یه انتخاب اشتباه شد، اما جنس قربانی بودنش از نوع دیگه‌ای بود. باور به چیزی که از اول نداشت. ماجرای این 2 نفر شاید یه هشدار برای هممونه، یه تلنگر که بفهمیم بعضی تصمیمات دیگه هیچ جوره قابل جبران نیستن. بچه‌ای که دنیاش تازه داشت شروع میشد وسط این همه اشتباه از بین رفت. واقعا چرا؟ چون آدما به موقع جلوی سقوط خودشون رو نگرفتن. بهتر بخوام نظر بدم اینجا دیگه یه پرونده ساده نیست، این یه زنگ خطره برای هممون، برای هر کسی که فکر میکنه میتونه اعتیاد رو کنترل کنه. کمال شاید یه قربانی بود، ولی قربانی انتخابای خودش. رعنا و امیرحسام قربانیای این جامعه بودن، جامعه‌ای که متاسفانه پیشگیری نمیکنه، آگاهی نمیده. این دادگاه شاید برای کمال آخر راه بود، ولی باید برای ما شروع یه فکر جدید باشه. رفقای عزیز، اگه این ویدیو براتون جذاب بود فراموش نکنین که لایک کنید و حتما هم صفحه یوتیوب ما رو سابسکرایب کنین تا هیچ کدوم از اپیزودهای هیجان انگیز بعدی ما رو از دست ندین. نظراتتون رو توی کامنت ها برامون بنویسین. همیشه خوشحال میشیم از شنیدن دیدگاهاتون. از حمایتای بیوقفتون ممنونم. شما همیشه انگیزه ما بودین و همیشه هم انگیزه ما هستین. دوستتون داریم و با پادکست های هیجان انگیز بعدی برمیگردیم.